امشب در 24 واکنش تهران به پیشنهاد تازه رئیس جمهوری آمریکا برای دوستی با واشنگتن. وزیر خارجه ایران خطاب به ترامپ گفته نمیشه هم رئیس جمهوری صلح بود هم رئیس جمهوری جنگ. جزئیات تازه از تغییر ناگهانی در رفتار ناوگان انتقال نفت جمهوری اسلامی. تانکر ترکرز میگه نفتکش‌ها با پرچم ایران بعد از سالها جعل سیگنال موقعیت واقعیشون رو ارسال میکنن. تشکیل کمیته 15 نفری تکنوکرات برای اداره غزه بعد از جنگ. وزیر خارجه مصر میگه این افراد از سوی اسرائیل و حماس بررسی و تایید شدند. و واکنش‌های گسترده به درگذشت کارگردان نامدار سینمای ایران ناصر تقوایی، خالق سریال تلویزیونی دایجان ناپلئون، در 84 سالگی درگذشت. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزیر خارجه ایران در توییتی خطاب به دونالد ترامپ نزدیک بودن ایران به تولید سلاح رو دروغی بزرگ خونده و تاکید کرده جامعه اطلاعاتی آمریکا به گفته او هیچ مدرکی برای تایید این ادعا ارائه نکرده. آقای عراقچی در این پیام گفته ترامپ از اسرائیل برای کشاندن آمریکا به جنگ‌های بی‌پایان فریب خورده و در ادامه نوشته ترامپ نمیتونه همزمان هم رئیس جمهوری صلح باشه و هم رئیس جمهوری جنگ. در همین حال حسن روحانی رئیس جمهوری پیشین ایران مذاکره با غرب و تعامل با دنیا رو بار دیگه ضروری خونده. او گفته شرایط مذاکره پیچیده‌تر شده اما باید راه تعامل رو برای پرهیز از جنگ یا تسلیم انتخاب کرد. بریم به وزارت خارجه آمریکا. همکارم سمیرا قرایی از اونجا به ما پیوسته. سمیرا، سیگنال هایی که از تهران میاد مشخصه که کاملا سردرگمن که چگونه باید با دیپلماسی فعلی آمریکا برخورد کنند. واکنش‌ها بسیار ضد و نقیضه، اما خود رئیس دستگاه دیپلماسی رو اگر نگاه بکنیم، عباس عراقچی که آمد اعلام کرد جمهوری اسلامی به شرم الشیخ نخواهد رفت به این خاطر که نمیخواد کنار کسانی قرار بگیره که به زن و بچه مردم در ایران حمله کردند یا دست داشتن در حملاتی که به ایران انجام شد. او یک توییتی کرده که در جواب صحبت‌های روز گذشته آقای ترامپ هست. آقای ترامپ که راجع به توافق با جمهوری اسلامی حرف زده بود، اینکه در نهایت میتونند توافق بکنند هر وقت ایران آماده باشه، راه برای مذاکره هست. حالا در جواب اینها آقای عراقچی نوشته که رئیس جمهوری آمریکا نمیتونه هم رئیس جمهور صلح باشه هم رئیس جمهوری جنگ، هم بیاد این حرفا رو بزنه هم چند ماه قبل دست داشته باشه در حمله به زن و بچه مردم در ایران و اینها رو با هم در تناقض دونسته. توییت بسیار تند و تیزی رو انجام داده، زبان تندی داره، اسرائیل و آقای نتانیاهو رو انگل نامیده که دارند ایالات متحده رو میدوشن با همین عبارات. البته توییت به زبان انگلیسی هست و میگه که شما رو فریب داده اسرائیل و اینکه رئیس جمهوری آمریکا فکر می‌کرده که جمهوری اسلامی تا به دست آوردن سلاح هسته‌ای چند قدم فاصله داره، چند هفته فاصله داره. این اطلاعات کذب بوده که در اختیار رئیس جمهوری آمریکا قرار دادن. در واقع انگار که سلب مسئولیت داره میکنه آقای عراقچی از آقای ترامپ در رابطه با سلاح هسته‌ای و میگه به تو اطلاعات غلط دادند و معتقده که او قربانی دریافت اطلاعات غلط بوده که به این نتیجه رسیده که جمهوری اسلامی بمب هسته‌ای داره. در جای دیگری باز اشاره میکنه به اینکه شما با این شعارها آمدی در کارزار انتخاباتیت که تأثیر اسرائیل بر رؤسای جمهوری آمریکا رو قطع خواهی کرد، اینکه رئیس جمهور صلح خواهی بود، همه جنگ ها رو تمام خواهی کرد و مدام شماتت میکنه و تحقیر میکنه آقای ترامپ رو و بسیار تند و تیز از صحبتایی که انجام داده. این یک واکنش است، به هر حال رئیس دستگاه دیپلماسی است، ولی تناقض بقیه رو نگاه بکنیم. خودت هم داشتی اشاره میکردی به اینکه چقدر سیگنال ها متفاوته. صحبت‌های روحانی رو داریم از طرفی که میگه همین چند ماه رو هم شما از دست دادید بعد از جنگ 12 روزه، ولی همچنان میشه کاری کرد و وسط این دوگانه اینکه یا ما باید بجنگیم یا باید کامل تسلیم بشیم، این دوگانه به این سفید و سیاهی نیست و میشه میانه این رو گرفت. اگر شما برید مذاکره بکنید به معنای تسلیم مطلق شدن نیست، همچنان راه وجود داره، همچنان میشه تعامل کرد با جهان، هرچند که اشاره میکنه، اذعان میکنه که بعد از فعال شدن مکانیزم ماشه برگشتن تحریم‌ها این سخت‌تر، دشوارتره که بتونند با کشورهای جهان به یک تعاملی برسند. ولی روحانی معتقده که باید با درایت یک راهی برای مذاکره این وسط پیدا بشه، از این وضعیت اینا بیان بیرون
بیرون برای اینکه جلوی جنگ بعدی رو یا جلوش رو کامل بگیرند یا اون رو به عقب بیاندازند. این استدلال هایی است که آقای روحانی داره انجام میده. اما در یک کلیت به جز این دو تا چهره سرشناس سیاسی که صحبت کردند، عدم حضور جمهوری اسلامی در شرم الشیخ در داخل بین چهره هایی که تحلیلگران سیاسی هستند هم واکنش های بسیار زیادی داشته. زیاد بودند که مثل عمادالدین باقی، مثل آقای کرباسچی که نوشتند چرا نرفتید به شرم الشیخ، چرا از این فرصت استفاده نکردید. این که عراقچی میگه که شما دست داشتید در کشتن زن و بچه مردم، مگر صدام کم جنایت کرده بود که شما بعدتر سعی کردید که با او صحبت بکنید؟ چرا الان از این فرصت استفاده نکردید؟ داریم میبینیم که این صحبت ها هم در داخل ایران زیاده و اون فضای مبهم، ضد و نقیضگویی و این درگیری های داخلی بیش از پیش داره رویت میشه. فرداد. ممنونم از تو. همکارم سمیرا قرایی در وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. همونجا در واشنگتن بمونیم. این صحبت‌های سمیرا تصاویر زنده را از کاخ سفید می‌دیدید. دونالد جی ترامپ رئیس جمهوری آمریکا که تازه از سفر خاورمیانه‌اش بازگشته داره با خاویر میلی رئیس جمهوری آرژانتین در کاخ سفید صحبت می‌کنه. در این لحظات گذشته خبرنگاران اتفاقا به کرات از او در مورد توافق صلح خاورمیانه پرسیدن. آقای ترامپ گفته که در مورد اینکه آیا حماس داره به تعهداتش عمل میکنه یا نه، گفته به زودی در خواهیم یافت که اینطور بوده یا نه. و گفته که 20 نفر از گروگان‌های زنده آزاد شدن، اما هنوز بخشی از گروگان‌هایی که جانشون را از دست دادن در غزه هستن و فاز دوم الان شروع شده و بعد اونها برگردن. در مورد اینکه آیا حماس خلع سلاح خواهد شد یا نه، آقای ترامپ گفته که به زودی خواهیم یافت. اگر خودشون خلع سلاح نشن، من اونها رو خلع سلاح میکنم و اونها میدونن که من با کسی شوخی و بازی ندارم. تصاویر زنده رو میبینید از کاخ سفید، جایی که دونالد ترامپ با خاویر میلی هم تای آرژانتینیش داره دیدار میکنه. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، برداشت من این هستش که دستگاه دیپلماسی جمهوری اسلامی و شاید به واسطه اون کل نظام تصورشون این هستش که با این تنابی که الان ترامپ بهشون داده نمیدونن که آیا از این چاه میتونن بیان بیرون یا به اعماق پایینتری از این چاه خواهند رفت. این سردرگمی در جمهوری اسلامی چه عواقبی میتونه برای اونها داشته باشه؟ با سلام به شما آقای فرهزاد. کاملا درست هست. ببینید منتها این سردرگمی اولین بار نیست که دیده میشه. حتی قبل از جنگ 12 روزه هم به روشنی این سردرگمی دیده میشد و بعد از اون شدت یافت به دلیل اینکه ضربات بسیار مهلکی به ساختار تصمیم گیری و تصمیم سازی در جمهوری اسلامی وارد شد. بسیاری از فرماندهان ارشد سپاه که نقش مهمی در تعیین سیاست‌های داخلی و منطقه‌ای داشتند کشته شدند. علی خامنه‌ای به زیر زمین رفته و هنوز هم در همونجاست و این باعث شده که در واقع اون رشته عصبی که سازمان‌ها، نهادها و چهره‌های مختلف رو در جمهوری اسلامی به هم دیگه متصل می‌کرد از هم بپاشه. شما صحبت‌های عزت الله زرقامی رئیس سابق صدا و سیما رو حتما دیدید در توییتی که زده بود که حتی مدیران بسیار میان پایه یا غیر مهم تلفن همراه ندارند، تماسگیری باهاشون مشکل، در محل کار خودشون حاضر نمیشن از ترس اینکه مورد حمله قرار بگیرن، همونطور که همتایان اونها یا کسانی دیگه هم در جمهوری اسلامی هم در بین گروه‌های نیابتی هدف حمله قرار گرفتن. این یک نکته است. نکته دوم این است که در واقع با پنهان شدن علی خامنه‌ای فضای برای متهم کردن یکدیگر بین رقبایی که به فردای پس از یعنی جمهوری اسلامی بدون علی خامنه‌ای فکر می‌کنن شکل بگیره و این دامنه رقابت‌ها رو به حدی واقعا بی سابقه برسونه. مثلا می‌بینید که شمخانی میاد مستقیما حسن روحانی رو متهم میکنه که او حالا هرچند اون دروغش رو در مورد اشتباه انسانی بودن سرنگون کردن هواپیمای مسافربری تکرار میکنه، اما مهمتر از اون تأکید میکنه که حسن روحانی برخلاف دروغی که گفته از همون آغاز در جریان بوده، مطلع بوده. این در واقع یک نمونه دیگرش هم باز همین دستور دیروز شورای عالی امنیت ملی است که به رسانه ها گفته بود از اظهارات ترامپ ذوق زده نشن، بحث گفتگو با آمریکا رو مجددا
مطرح نکنند، اما می‌بینیم که دیگه اون نیروی غالبی که همگان رو به سکوت یا وحدت مجبور می‌کرد امروز وجود نداره. یک روز بعد از بیانیه یا دستورالعمل شورای عالی امنیت ملی که رئیسش مسعود پزشکیان هست که ظاهراً قرار هست همسو باشه با حسن روحانی میاد و این اظهارات رو نقض میکنه و صحبت از ضرورت مذاکره میکنه، چیزی که به رغم توافق قبلی مسعود پزشکیان و علی خامنه‌ای قبل از سفر پزشکیان به نیویورک بر سر اون توافق شده بود. اما شما خودتون در نیویورک بودید، به خاطر دارید که یک روز قبل از سخنرانی مسعود پزشکیان علی خامنه‌ای در یک پیام ویدیویی مجدداً راه هر گونه مذاکره رو بست. بنابراین همونطور که گفتید یک سردرگمی و یک بی‌نظمی مطلق در جمهوری اسلامی وجود داره که البته اینها فقط منازعات درون گروهی است و مطلقاً ربطی به خواسته و اراده مردم ایران نداره که راه حلی کاملا متفاوت رو پیشنهاد میکنن و اون بستن پرونده جمهوری اسلامی برای همیشه و آغاز فصلی تازه در تاریخ ایران هست. آقای برزگر، همیشه میگن تحلیلگران که جمهوری اسلامی در مذاکره دنبال وقت کشی است و خیلی اوقات مذاکره میکنه فقط برای اینکه مذاکره بکنه. اما الان بعد از این جنگ 12 روزه یک تغییری هم ایجاد شده برای طرف دست کم آمریکایی. حالا اگر اسرائیلی ها رو کنار بذاریم هم دیگه عجله وجود نداره. دست کم اونطوری که آقای ترامپ میگه دستاوردهای زیادی در این 12 روز داشتن، برنامه هسته ایران رو به تعویق انداختن. بنابراین آیا تهران نمیتونه یک آرامش خاطری داشته باشه که خیلی خب طرف آمریکایی هم الان دیگه مثل قدیم خیلی عجله نداره؟ فکر نمی‌کنم جمهوری اسلامی اعتماد خودش رو به ترامپ به طور کامل از دست داده. اینو بارها گفتن که ما در حال مذاکره بودیم که بدون اطلاع و ناگهانی مورد حمله قرار گرفتیم. بنابراین این اعتماد رو ندارن. مقام‌های جمهوری اسلامی هم گفتن. همین حسن روحانی هم در واقع تاکیدش این هست که ما باید در واقع وارد مذاکره بشیم وگرنه جنگ اجتناب ناپذیر بود. صحبت از این میکنه که هنوز احتمال و امکان این وجود داره که از یک جنگ دیگه جلوگیری کرد. تقریبا مقام‌های جمهوری اسلامی به این ارزیابی قطعی رسیدن که یک حمله تقریبا قطعی است به دلیل اینکه گزینه دیگر یعنی تسلیم بدون قید و شرط از طریق مذاکره، چیزی که ترامپ به صراحت هرچه تمامتر مطرح کرده، لااقل فعلا در جمهوری اسلامی پذیرفته نشده. صحبت‌هایی هم که حسن روحانی میکنه در واقع به معنای محسوسی نداره. با اشراف اطلاعاتی که اسرائیل و آمریکا بر جمهوری اسلامی دارن، هر گونه تلاشی برای بازسازی پدافند هوایی کشور یا توان موشکی کشور یا فراتر از اون برنامه هسته‌ای با واکنش سریع و قطعی آمریکا و اسرائیل مواجه خواهد شد. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو کانادا. بر اساس گزارش وبسایت تانکر ترکرز، برای اولین بار در 7.5 سال گذشته نفتکشای ایرانی با پرچم جمهوری اسلامی موقعیتشون رو پنهان نمی‌کنن. این وبسایت اعلام کرده نفتکشای ایران برخلاف سالهای گذشته که سیگنال‌ها رو جعل یا خاموش می‌کرد، حالا به صورت عادی در این سامانه فعال و قابل ردیابی هستند. مرضیه حسینی خبرنگارمون از کنگره آمریکا به ما پیوسته با جزئیات بیشتر. مرضیه، چه می‌دونیم در مورد این تغییر روی کرد؟ مشخصا گفته میشه بعد از 7.5 سال این اتفاق میفته فرداد. یعنی در طول 7.5 سال گذشته ما میدونستیم که جمهوری اسلامی تجارت و صادرات نفت خودش رو در قالب نایبگان سایه انجام میداده. یعنی در واقع رادارها رو خاموش میکردن یا رادارها و موقعیت این کشتی‌های نفتبر رو جلب میکردن. حالا بعد از 7.5 سال همین امروز بر اساس گزارش‌های به دست اومده تمامی 94 کشتی که نفت جمهوری اسلامی ایران رو حمل میکنن یک دفعه تمام سیگنال‌هاشون رو روشن کردن که اتفاق بسیار جالب محسوب میشه اگر خطای فنی گزارش داده شده باشه. میدونیم که بر اساس سیستم شناسایی خودکار تمام کشتی‌هایی که در حال تردد هستند در آبراهای بین‌المللی باید بر اساس عرض و طول جغرافیایی موقعیت خودشون رو اعلام بکنن و این یک سامانه‌ای هست که در دسترس همه قرار داره. ناوگان سایه جمهوری اسلامی مشخصا گزارشی شده بود که به دلیل دور زدن تحریم‌های آمریکا تا پیش از این و در طول چند هفته گذشته به دلیل دور زدن تحریم‌های بین‌المللی، یعنی فعال شدن
مکانیزم ماشه این روند رو همیشه دور میزد و تلاش میکرد که از این روند موقعیت کشتی‌هایی که نفت جمهوری اسلامی رو صادر میکردن رو به نوعی پنهان بکنه. حالا در یک اقدام خیلی غیر منتظره این اتفاق منتشر شده و گزارشش رو هم توسط نهاد تانکر ترکرز منتشر شده که تمامی این 94 کشتی موقعیت اونها واضح هست و در روی سامانه کاملا قابل تشخیص هست موقعیت اونها که کجا قرار داره. گفته شده از بین این 94 کشتی که الان دارن با پرچم جمهوری اسلامی نفت رو حمل میکنن، حدود 60 تا از این کشتی ها قبلا تحت تحریم هایی بودن که مشخصا آمریکا فقط اونها رو وضع کرده بود و حالا در واقع تمامی این کشتی ها به نوعی تحت تحریم های بین المللی قرار میگیرن. اما آنچه که گفته میشه یعنی انقدر این روند یک دفعه رخ داده که این انتظار میره که شاید در واقع نقص فنی بوده یا هک شدن، چون قبل از این یک بار در مرداد همین امسال و یک بار در اسفند سال 1403 گروه لبدوختگان به همین تلویزیون ایران اینترنشنال اعلام کرده بود که در واقع این سامانه موقعیتی اینها رو هک کرده. اما گفته میشه که این احتمال وجود نداره که در حال حاضر این سیستم هک باشه، به این دلیل که بعضی از این کشتی ها در قبلا یعنی در 7.5 سال گذشته عادت داشتن که موقعیت خودشون رو خاموش میکردن، اما همگی اینها روشن هستن. مشخص نیست مقصد اینها کجاست و گمان زنی‌های بسیار متعددی را هم مطرح میشه، اما به زبان ساده حاکی از این هست که اگر عامدانه باشه جمهوری اسلامی از امروز تصمیم گرفته یا برای امروز یا برای از این به بعد تمامی ترددهای نفتی خودش رو به صورت آشکار و علنی انجام بده. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا در واشنگتن. حمزه صفوی استاد دانشگاه در تهران پیشتر گفته بود آمریکا روش تحریم‌هاش رو عوض کرده و حالا به عنوان مثال با تمرکز بر الگوی رفتاری نفتکش‌ها تحریم‌ها رو دقیق‌تر و موثرتر اعمال میکنه. دیگه به الگوهای پسینی کار نداره، اومده الگوریتم‌های پیشینی رو مورد تحریم قرار داده. به طور مثال اومده میگه که من اومدم بررسی کردم این کشتی‌هایی که به کشتی‌های اشباح معروف هستن الگوی رفتاریشون اینجوریه که در یک منطقه‌ای جی پی اسشون رو خاموش میکنن و بعد میرن مثلا کشتی به کشتی میکنن، از اون منطقه که بیرون اومدن جی پی اسشون رو روشن میکنن. الان دیگه به دنبال پیدا کردن مصداق نیست، میاد میگه که هر کشتی که از الگوی خاموش کردن جی پی اس استفاده کرد من اون کشتی رو تحریم میکنم. بنابراین هزینه‌های بیمه‌ای تو شرایط بیمه‌ای چی اومده که دیگه نباید این کارو اگر بکنید از بیمه ما خارج میشید. این میشه تحریم پیشینی و تحریم مبتنی بر الگوریتم و این خیلی خطرناک‌تره. میعاد ملکی مقام ارشد سابق وزارت خزانه‌داری آمریکا و مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی‌ها از استودیو ما در واشنگتن به ما پیوسته. آقای ملکی، برآورد شما چه هست؟ دلیل این که دیگه ترانسپوندرها رو خاموش نمی‌کنن چه است؟ اشکال فنیه یا دلیل دیگری داره؟ فردا جان خیلی ممنونم از وقتت. اول من یه چیزی که میخواستم مشخص بکنم اینجا اینه که خب خاموش کردن سیستم‌های ردیاب یا دستکاریشون به هر حال زمانی که من توی وزارت خزانه‌داری بودم خیلی وقت میذاشتیم که اینا رو ما دنبال اینا بودیم، ولی خب اینها یه سیستم قانونی برای اجرای تحریم نیستن. اینا نشونه‌هایی هستن از در واقع تحریم شکنی و خب به هر حال خیلی کشتی هستن که خاموش میکنن این سیستما رو توی نقاط خیلی خاص دنیا که درگیر دوزای دریایی نشن یا اینکه توی پورت‌ها واسه اینکه در واقع سیستم‌های راداری پورت‌ها رو خب باشون دخالت نکنن. این اول می‌خواستم من بگم. قضیه دوم اینه که خب کشتی‌هایی که من متوجه شدم الان که کشتی‌هایی که زیر پرچم ایران حرکت میکنن و این سیستماشون رو دیگه ترسکاری نکردن یا خاموش نمیکنن، اینا کشتی خود نفتکش ملی جمهوری اسلامی هستن یا کشتی‌ای که زیر پرچم ایران حرکت میکنن. این کشتی‌ها جزء گوست فلیت در واقع نیستن. گوست فلیت بیشتر کشتی‌ها هستن که نفت رو دریافت میکنن از کشتی زیر پرچم ایران، خودشون زیر پرچم ایران نیستن و اون وقت این نفت رو میرسونن به خریدارا توی چین یا جاهای دیگه. به حال خریدارا نمیان نفت رو از کشتیایی که زیر پرچم ایران هستن دریافت کنن. این نفت رو از کشتیای توی اون گوست فلیت میگیرن، کشتیایی که خیلیاشون تحریم شدن، خیلیاشون تحریم نشدن و هنوز زیر پرچم بین‌المللی حرکت میکنن. من این کشتیای ایرانی که الان تصمیم گرفتن که این سیستماشون رو در واقع دستکاری نکنن، سیستم ردکاریشون رو خاموش نکنن، من احتمال کمی میدم که
ممکنه که سیستمشون مشکل برخورد کرده باشه. من احتمالی که میدم اینه که خب یا اینها میخوان در واقع تست بکنن جدیت آمریکا روی در واقع اجرای تحریما، ولی احتمال بیشتر رو من میبینم که با برگشتن تحریم‌های بین‌المللی خب ایران الان متوجه این قضیه شده که شکستن قوانین دریایی جهانی خب ممکنه یه بهانه‌ای بده به دست یا اون قوانین روال قانونی رو ایجاد بکنه واسه کشورهای توی منطقه خلیج فارس یا جنوب شرقی آسیا که با آمریکا کار بکنه واسه اینکه کشتی‌ها بتونه در واقع مورد توقیف قرار بگیره. یادتون نره کشور در واقع سازمان جهانی دریانوردی یه بخشی از سازمان سازمان ملله و خاموش کردن این سیستما یا دستکاریشون کردن به هر حال شکستن اون قوانین میشه و الانم با برگشتن از این تحریم‌های سازمان ملل خب ایران حساسیت بیشتری داره به اینکه چقدر ممکنه این کشورهای منطقه، کشورهایی که قوانین بین‌المللی و خیلی سخت در واقع اجرا میکنن ممکنه دنبال این نفتکشا برن. من احتمال میدم که بیشتر اون باعث این در واقع تصمیم شده باشه. یعنی من اگر یک جنبندی از حرفای شما کرده باشم و اگر اشتباه میکنم منو اصلاح بکنید، با توجه به تجربه‌ای هم که در وزارت خزانه داری داشتید احتمالاً طرف ایرانی تصورش این هستش که آمریکایی‌ها اگر بخوان رصد بکنن خب کشتی‌ها رو میتونن با ماهواره و مکانیزم‌های دیگر رصد بکنن. این بازی موش و گربه خاموش کردن GPS یا رهیاب‌ها رو فعلا کنار بذاریم که بهانه ثانوی به آمریکا و متحدانش و کشورهای دیگر ندیم که کشتی‌های ما رو در آب‌های آزاد مثلا مصادره بکنن یا متوقف بکنن. فراد جان دقیقاً درست میگه. خب تحریم‌های در واقع اتحادیه اروپا شامل تحریم‌های نفتی و پتروشیمی میشه ولی در واقع تحریم‌های سازمان ملل شامل اون تحریم‌ها نیست. واسه همین خب ایران میدونه که کشور منطقه اون قوانین سازمان ملل رو ممکن اجرا بکنن و شکستن این قوانین سازمان دریانوردی جهانی که بخشی از سازمان ملل ممکنه اون شرایط رو ایجاد بکنه که این کشتی‌ها مورد توقیف قرار بگیرن و همونجوری که شما گفتید خب به هر حال این کشتی‌ها صدورشون در واقع دیدنشون از در واقع راه‌های دیگه موجود هست برای آمریکا و کشورهای دیگه. چند روز پیش با شما صحبت کردم در مورد جدیت آمریکا برای اعمال تحریم‌ها. الان که بعضی از این کشتی‌ها با پرچم ایران خیلی عیان دارن در آب‌های بین‌المللی حرکت می‌کنن، بالاخره یک بار دیپلماتیک و سیاسی هم خواهد داشت اگر مثلا نظامی‌های آمریکایی بخوان برن روی عرشه یک نفتکشی که با پرچم جمهوری اسلامی داره حرکت می‌کنه. اگر واقعا کشتی‌های این چنینی بیشتر در آب‌های آزاد دیده بشن، طرف بیمه و خریدار هم احتمالاً چینی‌ها باشن، چقدر محتمل می‌بینید که آمریکایی‌ها نه از منظر قانونگذاری و ضابطه گذاری و تحریم‌های بیشتر بلکه از منظر اجرایی در آب‌های آزاد دست به اقدامی بزنن؟ و خب به هر حال امکانش هست، ولی خب من چیزی که می‌خواستم بگم در مورد این کشتی‌ها اینه که این کشتی‌های ایرانی هستن که زیر پرچم ایران حرکت می‌کنن و نوع حرکتشون بسیار محدوده. اینا فقط نفت رو از در واقع پورت میگیرن میارن تحویل میدن به کشتی‌های دیگه که زیر پرچم‌های کشورهای دیگه هستن و اونا نفت رو میبرن به در واقع خریداران. این کشتی ایرانی که زیر پرچم ایران حرکت میکنن خیلی تو آب‌های بین‌المللی حرکت نمیکنن، فقط به جایی میرن که بتونن این نفت رو در واقع شیپ تو شیپ ترانسفر بکنن به کشتی‌هایی که این نفتی‌ها رو تحویل میگیرن میبرن. ولی خب به هر حال این که الان اینا رو میشه دید حضورشون کجا هست، تو چه آب‌های حرکت میکنن، چقدر این ممکنه در واقع تصمیم آمریکا رو تغییر بده که دنبال این کشتی‌ها بره، من خیلی فکر نمی‌کنم اون تاثیر اصلی داشته باشه. اون کشتی‌ها همیشه قابل مشاهده بودن، ولی خب کشتی‌هایی که توی آب‌های بین‌المللی حرکت میکنن با در واقع کارگو نفت و پتروشیمی ایران، اونا الان بیشتر مشاهده خواهند شد، چون به هر حال وقتی این کشتی‌های ایرانی خاموش نمی‌کنن سیستم ردیابیشون، خیلی مشخص میشه دید چه کشتی‌های از اینا دارن نفت رو دریافت میکنن و اون کشتی‌ها هستن که الان بیشتر در واقع مورد رصد تحریم‌ها ممکنه در واقع اقدامات دیگه در موردشون کشور دیگه و آمریکا بتونه انجام بده. آقای ملکی، ولی یک واقعیتی وجود داره روی زمین، کوتاه اگر بفرمایید ممنون میشم. الان 14 اکتبر هست، مکانیزم ماشه موقعی که داشت فعال میشد خیلی‌ها میگفتند که شرایط بسیار پیچیده‌تر و دشوارتر خواهد شد برای جمهوری اسلامی، ولی میبینیم که الان نمیگم آسان هست شرایط، ولی کنفایکون هم نشده. همچنان بالاخره ایران داره نفتش رو میفروشه، همچنان بعضی از کشتی‌هاش در آب‌های بین‌المللی رصد میشن.
چقدر فکر میکنید که فعال شدن مکانیزم ماشه در این زمان کوتاهی که ازش گذشته داره نشانه های عملی از دندان داشتن هم به جهانیان نشون میده یا فعلا فقط یک چیزی روی کاغذ هست؟ ببین خب به هر حال یه مقدار طول میکشه تا این تحریما اثرش رو واقعا بشه دید. من اینو قبلا هم گفتم، من فکر می‌کنم تحریم‌های آمریکا هستش که واقعا فشار اصلی اوناست که روی این در واقع صادرات نفت میذارن و این تحریم‌های سازمان ملل که بخشیش به بانک و سیستم‌های بانکی مربوط میشه یه مقدار طول میکشه زمانی که این شیپمنت‌ها این نفت به جایی برسه، پولش تو سیستم‌ها بخوان حرکت بکنن، اون وقت ممکنه این کشورهای که جزء در واقع سازمان ملل هستن سعی بکنن بیشتر دنبال اجرای این تحریم‌ها باشن، ولی خب یه مقداری طول میکشه تا اینکه اون اثرش رو ببینیم. ممنونم از شما. میاد ملکی، مقام ارشد سابق وزارت خزانه داری و مشاور ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی ها، از استودیوی ما در واشنگتن دی سی. یک روز بعد از نشست شرم الشیخ، وزیر خارجه مصر گفته 15 تکنوکرات فلسطینی برای اداره نوار غزه در دوران بعد از جنگ انتخاب شدند. بدر عبدالعاطی گفته اسامی این افراد پیشتر از سوی اسرائیل تایید شدند و همینطور به تایید همه جناح‌های فلسطینی از جمله حماس هم رسیدند. وزیر خارجه مصر گفته حماس در دوره انتقالی نقشی نداره و به این موضوع هم متعهده. ترامپ هم دقایق پیش گفت حماس باید خلع سلاح بشه و اگر این اتفاق نیفته اونها حماس رو به سرعت و شاید به طور خشونت‌آمیز خلع سلاح کنن. اگر خلع سلاح نشن ما اونا رو خلع سلاح میکنیم. اونا میدونن که من شوخی ندارم. ما کار بزرگی انجام دادیم. گروگانها رو برگردوندیم. اولین کاری که باید اول از همه انجام میدادیم هم همین بود. اونا عدد اشتباهی گفتن چون به ما گفته شده بود که 26 یا 24 گروگان کشته شده دارن، اما به نظر میرسه اینطور نبوده. من با حماس صحبت کردم و گفتم شما قرار خلع سلاح بشید، درسته؟ اونا گفتن بله قربان، ما خلع سلاح میشیم. این چیزی بود که به من گفتن. اگه این اتفاق نیفته ما این کارو سریع و شاید خشونت‌آمیز انجامش میدیم. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. خانم برادوس، 24 ساعت هنوز نگذشته، بوی چالش‌های جدیدی به مشام میرسه. از همون تسلیم کردن گروگان‌های اسرائیلی معلوم بود که حماس برنامه دیگری در سر دارد. وقتی که خب همونطور که در گزارش شدن بود قرار بود خب اجساد این گروگان‌ها رو تحویل بدن، فعلا 4 تا جسد رو تحویل دادن. پس همون تو مرحله اول که چند فیز داره، فیز اولش دچار مشکل شدن که حماس انجام نداده کاری رو که وعده‌ای رو که داده بود و اسرائیل در مقابل تصمیم گرفته خب رفح رو یا گذرگاه رفح رو قطع کنه تا زمانی که حماس این اجساد گروگان‌ها رو تحویل میده. ولی چیزی که به نظر من باید پیش بینی کرد برای امنیت، خب چیزی که الان در گزارش بیشتر در مورد غزه میشنویم این که حماس داره سعی میکنه که قدرت امنیتی نظامی رو اونجا هنوز کنترل کنه با تهدیداتی که به مردم غزه داره انجام میده و اون اعدام در ملأ عام، اون تصاویر وحشتناکی از غزه داره میبینیم. اینجا نشون میده حتی اگر به نظر من حتی اگر حماس بیاد به وعده، حالا با ترامپ صحبت کرده گفته بله قربان ما تسلیحات رو زمین میذاریم، سلاح رو زمین میذاریم، حتی اگر بخواد به عنوان اسم حماس چنین کاری رو انجام بده، به عنوان نیروهای دیگری خواهند ماند و این مرحله دوم که مرحله الان ترامپ اعلام کرده که وارد مرحله دوم شدیم، در حالی که مرحله اول رو همونطور که گفتم کامل تموم نشد، وارد مرحله دوم شدیم و مرحله دوم یعنی حماس باید سلاح‌های خودش رو زمین بذاره و برای ساختن یک حکومت یا حکمرانی در غزه تمام کشورها باید متحد بشن و اینجا موضوع امنیتی غزه است که چه کسی امنیت غزه، پلیس بودن در غزه رو به عهده خواهد گرفت. اینجا حماس سعی خواهد کرد اون پلیس باشد و اون تغییر چهره، تغییر اسم، تغییر یونیفرم باعث میشه که حماس هنوزم در غزه بمانه. برای همین هم هست به نظر اون تصاویر وحشتناکی که گفتم در غزه داریم میبینیم، اینجا میخواد اون ترس رو ایجاد کنه بین مردم غزه که هیچ نارضایتی به وجود نیاد. ولی خب گروه‌های دیگری که در مقابل حماس ایستادن، چه از مردم معترض که نشون میده در سالهایی که 2006 تا الان حماس در غزه قدرت رو به دست آورده، تمام صداهای معترض رو سرکوب کرده و اینجا وقتی که دیگه ساختمانی نیست که این شکنجهگاه یا این شیوه از اعدام‌های حماس رو پوشش بده، در ملأ عام میارن این عکس‌العمل یا این عملیات رو انجام میدن و چیزی که برای این چیزی که من میگم اون نیروهای حماس زیر این یونیفرم جدید، زیر اسم جدید
اسرائیلی خواهند بود ولی نیروهای دیگری در مقابلش خواهد بود. تا امروز که ما داریم صحبت می‌کنیم اینجا داخل غزه چنین تنش‌هایی وجود داره، ولی چیزی که باید منتظرش بود و امید داشت که بتونن امنیت رو به غزه برگردونن و بتونن یک اداره خوبی در غزه به وجود بیارن، فعلا در سخن چیزی که مقامات مصری و اردنی قرار نیروهایی از فلسطینی ها رو آموزش نظامی بدن و این نیروها تحت نظارتی باشن از اون گروهی که برای برنامه صلح در غزه، از گروهی تحت ریاست آمریکا، از این نیروها وارد غزه خواهند شد و امنیت غزه و یا پلیس غزه خواهند بود. برای چنین پروژه‌ای فعلا باید منتظر بود، مخصوصا که الان هم وزیر خارجه مصر گفته باید شورای امنیت سازمان ملل یک بیانیه داشته باشه، یک قانونی تصویب بشه که این نیروها بر حسب اون اسم که محافظان صلح هستن به غزه وارد شن. پس فعلا تا اون نیرویی که میگیم ایجاد بشه، تا این مرحله ها عبور کنیم، باید منتظر بود که تصاویر به نظر من خیلی بدتری هم از داخل غزه و از اون قدرتی که حماس میخواد دوباره به دست بیاره رو در غزه خواهیم دید. ممنونم از شما. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین الملل و سیاست خارجی از واشنگتن با ما. تا در مورد غزه و بحران این منطقه با اسرائیل داریم صحبت می‌کنیم، اجازه بدید کوتاه به ایتالیا بریم. در شهر اودینه، جایی که بازی فوتبالی بین تیم ایتالیا و اسرائیل در جریان هست، تظاهراتی گسترده به تا خشونت کشیده شده، دست کم تا اندازه‌ای به خشونت کشیده شده. تصاویر زنده رو می‌بینید از شهر اودینه، جایی که گمان میره نزدیک 10,000 نفر تظاهر کننده حامی فلسطینی در این شهر جمع شدن. پلیس از گاز اشک‌آور داره استفاده میکنه. تصاویر زنده رو میبینید از اودینه ایتالیا، جایی که تیم‌های فوتبال ایتالیا و اسرائیل بازی میکنن و تظاهراتی هم همزمان اونجا در جریانی که در مواردی به خشونت کشیده شده. رئیس جمهوری لبنان میگه این کشور دیگه توان جنگ نداره و تنها راه حل بحران‌های این کشور مذاکره است، از جمله با اسرائیل. جوزف آون با اشاره به توافق مرزی 2022 میان دو کشور گفته دستیابی به راه حل با گفتگوی دو کشور ممکنه. آسوشیتد پرس میگه بسیاری از رسانه‌ها در لبنان موضع فعلی لبنان رو واقع گرایانه خوندن و از حزب الله هم خواستن از این رویکرد حمایت کنه. کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس از برایتون با ماست. آقای متین، چقدر واقعا محتمل می‌بینید که نه فقط حزب الله در لبنان خلع سلاح بشه یا بسیار تضعیف بشه، بلکه حتی لبنان به سمت عادی کردن روابطش با اسرائیل پیش بره؟ خب وضعیت پیچیده‌ای هست. چیزی که رخ داده و از سخنان رئیس جمهور لبنان برمیاد این هست که اونها از مسئله آتش‌بس در غزه و اینکه آمریکا مستقیم و غیر مستقیم با حماس وارد مذاکره شده و از طریق مذاکره به این آتش‌بس فعلی رسیدن تشویق کرده آقای اون رو که همچین مسیری رو در پیش بگیره در رابطه با روابطشون با اسرائیل. دولت لبنان در ماه آگوست یک طرح کلی رو مبنی بر خلع سلاح حزب الله تصویب کرد. قرار هست طبق این طرح تا آخر سال این کار انجام بشه، هرچند گام‌های مشخص مربوط به این در واقع مقصد نهایی تعریف نشده. الان که این وضعیت در غزه رخ داده و آقای ترامپ از صلح پایدار و جاودان در خاورمیانه حرف میزنن، رئیس جمهور لبنان هم به هر حال این پیشنهاد رو مطرح کرده با علم به این که خلع سلاح حزب الله از سوی دولت لبنان با اتکا بر ارتش لبنان چیزی نیست که به آسانی ممکن بشه. علیرغم ضربات بسیار سنگینی که از ارتش اسرائیل خورد، حزب الله اکثر فرماندهان اصلیش و رهبرانش کشته شدن، چند هزار نفر از جنگجویانش کشته شدن، ولی باز هم چند ده هزار نفری نیروی نظامی داره این گروه و همچنین در ساختار سیاسی لبنان هم حضور داره. تقریبا کمتر از نصف کرسی‌های پارلمانی در لبنان در اختیار افراد نزدیک به حزب الله یا نمایندگان مستقیم حزب الله هستند. 5 وزیر طرفدار حزب الله در کابینه هست. همه اینها دست به دست هم دادن که این نتیجه به اصطلاح این مسئله رو مطرح بکنن برای دولت لبنان که هر گونه تلاش نظامی برای خلع سلاح حزب الله ممکن است به یک جنگ داخلی منجر بشه. از سوی دیگه اسرائیل این قرارداد آتش‌بسی که با وساطت آمریکا و فرانسه شکل گرفت رو تقریبا هر روزه نقض کرده. هنوز مناطق در جنوب لبنان در اختیار ارتش اسرائیل هست و حزب الله هم خلع سلاح خودش رو در واقع
منوط کرده به اینکه این بخش از توافقات هم اجرا بشه. در نتیجه به نظر میرسه دولت لبنان سعی میکنه که خودش رو از درگیری مستقیم با حزب الله دور نگه داره و سعی بکنه که با جو به وجود اومده در منطقه به سوی یک راه حل مبتنی بر مذاکره پیش بره در این زمینه. ممنونم از شما کامران متین، استاد روابط بین الملل در دانشگاه ساسکس. مرضیه وفامهر همسر ناصر تقوایی از درگذشت این کارگردان صاحب نام سینمای ایران خبر داده. آقای تقوایی در هنگام مرگ 84 سال داشت. ناصر تقوایی خالق دایجان ناپلئون، کاغذ بیخط، ناخدا خورشید و آرامش در حضور دیگران بود و از او به عنوان پیشگام جنبش موج نوی سینمای ایران نام برده میشه. تقوایی همواره از منتقدان سانسور در جمهوری اسلامی بود. هیچ کس مانع من نیست. تا روزی که قرار باشه از کسی اجازه بگیرم من فیلم نمیسازم. باور کنیم از این عمری که بابت فیلم‌های گذاشتم سر کردم به مقایسه کنم. هر بار که این فیلم‌ها رو می‌بینم انگار که دارم توی یه آدم دیگر رو من کوشش می‌کنم با فیلم نساختن خودم آنچنان وارد سهم خودم آنچنان باعث سقوط این سینما بشم که بلکه یه چیز تازه‌ای ازش در میاد. اون سینمایی نبود که نسل‌های پیش از ما و نسل ما و نسل فیلمسازهای باهوش بعد از ما میخواستن به وجود بیاد. این سینما دفن شد به نظر من. هر کسی که علاقه‌مند است به این هنر و به آینده این هنر باید کوشش کنه که این فروریزی زودتر اتفاق بیفته و همین امید یک محال تازه ایجاد شد. درگذشت ناصر تقوایی واکنش‌های گسترده‌ای به همراه داشته. جعفر پناهی کارگردان نامدار سینما در اینستاگرام پناهی تقوایی رو از نسل طلایی سینما ایران خونده که سنگ بنای سینمای مؤلف و مستقل رو گذاشته. آقای پناهی همینطور با اشاره به مبارزه تقوایی با سانسور نوشته تقوایی تصمیم گرفت با فیلم نساختن به کارزار سانسور و خودی و ناخودی پایان بده. مهرداد قاسمفر روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای قاسمفر در مقدمه همین خبر به آثار او اشاره کردیم ولی میشه فقط تصور کرد که چقدر آثار درخشان دیگری از او میشد انتظار داشت اگر فضای سانسور این چنین بر سینمای ایران سایه ننداخته بود. چقدر کار او با این اتفاقا مبارزه‌اش با سانسور و تحمل این سکوت گره خورده بود؟ به طرز معناداری میشه گفت ناصر تقوایی نه فقط سانسور از اولین آثاری که حتی پیش از انقلاب ساخت تا پس از انقلاب آخرین اثری که کاغذ بیخط ساخت، یعنی از آرامش در حضور دیگران در سال 49 تا کاغذ بیخط در سال 80 که سال 81 هم منتشر شد، در واقع اکران شد، نه تنها پیوند عجیبی با مسئله سانسور خورده بود بلکه تقوایی پس از انقلاب و در دوران جمهوری اسلامی مبدل به یک نماد در واقع عنصر سرکوب شده در حوزه خلاقی سینمای ایران مبدل شد و همواره نام او یادآور سانسور بود. حتی پیش از آن که یادآور سینمای ایران باشه، یادآور سانسور شدگی و سرکوب سینمای مستقل و غیر وابسته ایران شد عملا. همینطور که در صحبتاش هم شنیدیم لحظاتی پیش، او عملا با فیلم نساختن سعی کرد که تبدیل بکنه زندگی خودش رو به یک نماد اعتراض. من از خاطر نمیبرم، سال گمانم 80 بود، 1180 خورشیدی بود که در جشنواره فیلم‌های بین‌المللی فیلم‌های دریایی که کیومرث درنبخش هم دبیرش بود، من دعوت بودم به جزیره کیش. این جشنواره اونجا برگزار می‌شد و آقای تقوایی هم با من همسفر بود. ما گروهی از روزنامه‌نگاران و سینماگران بودیم که در اون جشنواره حضور داشتیم. یک شب که با آقای تقوایی صحبت می‌کردم، او دقیقاً گفت که من اگر که تا پایان عمر فیلم نسازم ولی حاضر نخواهم شد که تن بدم به چیزهایی که از من انتظار دارن اینها که به اون وسیله من مجوز بدن. به اضافه اینکه گلایه زیادی هم داشت از گاهی منتقدان وابسته به حاکمیت، که منتقدان سینمایی یا رسانه‌ای وابسته به حاکمیت، که نساختن او رو نه حاصل سانسور بلکه حاصل کمکاری و تنبلی آقای تقوایی تلقی می‌کردند و این رو بزرگترین بازی روانی اعلام در واقع به من گفت به صورت شخصی که در اون زمان علیه او داشت در ایران جریان داشت.
حالا حتی قبل از انقلاب هم که فضای سانسور دست کم به این شکل نبود، اما بالاخره فضای فیلم فارسی بود، کارهای بسیار فاخری از اون می‌دیدیم، چه در سینما چه در تلویزیون. معروف‌ترین شاید همین سریال دایجان ناپلئون. چقدر در اون جریان موج نو سینما ایران اون نقش بازی کرد؟ در واقع موج نوی سینما ایران با او آغاز میشه عملاً. البته با او و جمعی از سینماگران مثل آقای مهرجویی که به طرز معناداری امروز هم سالگرد قتل آقای مهرجویی و همسرشون خانم وحیده محمدی فرح هست و من این تسلیت میگم این رو هم به جامعه سینمایی ایران و ملت ایران، و در کنار کسان دیگری مثل عباس کیارستمی، مثل بهرام بیضایی عطا و یا علی حاتمی، اینها مسعود کیمیایی، اینها کسانی بودند که در واقع موج نوی سینمایی ایران رو آغاز کردند با فیلم او. البته در سال 48 که این فیلم ساخته میشه در کنار فیلم گاو مهرجویی یا مثلا قیصر کیارستمی کیمیایی یا مثلا کار حسن کچل حاتمی، کار او تنها کاری است که 4 سال به تأخیر میفته. البته سانسور در قبل از انقلاب هم آثار او رو مورد توجه قرار میداد، سیستم سانسور در واقع سینما، منتها به گفته خودش بسیار سطحی در واقع این اتفاق میافتاد و حد اکثر مدتی کار او رو به تعویق مینداخت. اما بعد از انقلاب سانسوری که بر او اعمال میشه عملا سینمای آقای تقوایی رو هدف قرار میده و خود تقوایی رو سعی میکنه او رو خفه بکنه در نطفه. سینمایی که بزرگترین ویژگی های او رو در واقع سینما ایران رو پی میگیره. توجه بکنیم که آقای ناصر تقوایی تنها با 6 فیلم بلند سینمایی، 13 تا مستند و 1 سریال در واقع به این جایگاهی که الان برکشیده شده در سینما ایران برکشیده و ببینیم چه استعداد غریبی در آثار او بود. در واقع توجه به واقع‌گرایی اجتماعی، قدرت دیالوگ نویسی، شخصیت پردازی های چند لایه و پرهیز او در واقع از نزدیک شدن به کلیشه ها و ساختن، به خصوص توجه او به فیلمنامه، به روایت، به امر داستان نویسی که در ناخدا خورشید در سال 65 ساخته میشه به اوج خودش میرسه. اما بعد از انقلاب همواره او رو سعی میکنن به شدت حذف بکنن. همین ناخدا خورشیدی که از لوکارنو جایزه برنز در واقع برنز این جشنواره لوکارنو رو دریافت میکنه، در جشنواره فجر عملا کنار گذاشته میشه به جز توجهی که به بازیگر میشه، ولی خود فیلم رو بهش توجهی نمیکنن. یا بقیه کارش هم همینطور. مثلا فیلم چای تلخ و زنگی و رومی او اصلا در وسط فیلمنامه جلوش گرفت، در وسط فیلمبرداری جلوی کار گرفته میشه هر دو فیلم و اجازه نمیدن که او در واقع ادامه بده به کار کردن. بنابراین ما با یک تقوایی رو در رو هستیم که در عین حال که هر بار دستش به کار میره یک اثر درخشان و ماندگار و جاویدان در تاریخ سینما ایران خلق میکنه، اما در عین حال هم یک قربانی زنده سانسور و سرکوب در سینما ایران بود از ابتدا و به خصوص بعد از سال 57 به این سو که به طرز رقت انگیزی همین آقای بهروز افخمی کسی بود که کوچک جنگلی رو که اون 3 سال روش کار کرده بود، وقتی که آقای افخمی در تلویزیون ایران مسئول برنامه در واقع سریال سازی و فیلم سازی تلویزیون جمهوری اسلامی بود، او رو فیلمش رو متوقف میکنن و به عنوان یک کودتا در واقع ازش اسم برده میشه و این فیلم رو در واقع او خودش میسازه که اثر بسیار ضعیفی هم است و هرگز در کارنامه کسی نمیتونه واجد ارزش باشه. اما به هر حال تقوایی همچنان به کارش ادامه میده تا سال 82 که دیگه بعد از اون در یک سکوت عمیق فرو میره و این سالها هم که دیگه حتی روی صحنه‌ها و استیج هایی هم که می آمد و از او تقدیر میشد هم از او خبری نبود متاسفانه. ممنونم از شما. مهرداد قاسمفر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر مسائل ایران از ویرجینیا با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب هم بودید. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.